خب سلام و درود به همگی. امروز اومدیم اولین پارت آموزش هارس آف آیرون رو داشته باشیم. همه چی قراره به صورت تخصصی توضیح بدم و خب چیزی قرار نیست بمونه که جسممون به هر مرحله هر پارت یه بخشی از گیم که کسی اگه خواستی یه بخشی رو بلد نبود بتونه بره جداگونه پارت شاید توی پلیلیست پیدا کنه و انتخاب کنه و ببینه. این پارت راجع به منوی بازیه و خب استارت گیم که البته خب اول که میزنیم سینگل پلیر رو اونجا که کار نداریم برای اینکه وقت ویدیو زیاد الکی خرج نشه گفتم میام از اینجا بهتون یاد بدم. اول اینکه اینجا همون سناریویی که شما همون اول زدین میتونین بازی اینجا هم چنجش بدین. میتونین 36 انتخاب کنین یا 39. پیشنهاد خودم 36 همه چی رو میتونین خودتون بشین نوزه کشورتون. البته اگه نخواین خیلی سریع پلی بدین. اینجا رو عقب بزنیم با شورتکات آرام میتونین بزنین البته. میتونی یه رندوم کانتری انتخاب کنی که خود گیم برات پیدا کنه. اولیه میگه که کشورهای میجر، کانتری های میجر هم حساب کن، مثل شوروی، انگلیس، آلمان، فرانسه، آمریکا یا هر کشور دیگه و ژاپن و چین هم البته حساب میشن توی میجرها. اون یکی میگه مینورها، اونایی که مثلا نان میجر هستن، اونایی که قدرتمند حساب نیستن، مثل ایران، ترکیه، افغانستان، عراق، لهستان، سوئد، فنلاند، همه اینا. و خب البته وارلورد های چینی. اوتر کانتریز که میگه ممکنه بگه خب مگه ما میجر و نان میجر نداریم؟ درسته، ولی اوتر کانتریز اینایی هم که فوکوس ندارن، براشون محتوای طراحی نشده و صرفا شما یه ارتشی داری، یه فوکوس داری که به خیلی دیگه هم دادن و فقط میتونی باش فکتوری بسازی، به اون سری سرچ بگیری که البته همینا رو قراره بهتون یاد بدن چطوری داستانشون. و اونقدر مثلا کشورایی که محتوایی ندارن برای پلی دادن، ولی خب حوصلتون صرف کنین نام پلی بدین. مثلا یه دورانی که کل دیگه این فوکوس نداشت ما اونا رو پلی میدادیم. حالا اون یکی هم که میگه دوباره بیاد به همین صفحه اولیش که سینگل پلیر زدید براتون کشورها رو میاره که میتونید از اینجا هم انتخاب کنید. اینجا میتونید مثلا بخشاشو بزنید که مثلا خاورمیانه، آسیا، آفریقا، اقیانوسیه، آمریکای جنوبی، آمریکای شمالی، اروپا و اونایی که پلی ندادین. البته چون حالا بستگی به اینکه اورجینال دارین پلی میدین یا کرک این یه ذره باگ میشه نات پلیتون، اونایی که پلی ندادین حالا کار نداریم. برای بخش بعدی هم ما اینجا رو داریم. این بخش خیلی پر محتواه. البته اینجا هم بهتون میگم این همون آپشنه که تو همون که منوی هستی داشتیم. لود سیوی اگه داشته باشیدم میتونید بزنید. الان مثلا داره 1 ساعت لود میکنه که چه سناریوهایی بیاد اینا. همه اینا هست و خب این هم که باز براتون میگردونه به منو. میتونید دستی هم کشورها رو انتخاب کنید که احتمال خودتون میدونید دیگه. هر کشوری رو میخواید میتونید انتخاب کنید با اون استارت کنید، نمیخواد حتما از اون اول بازی انتخاب کنید. من خودم پیشنهاد میکنم که بیاین اینجا ببینید همه رو، تمیز سناریوهای مختلف رو در نظر بگیرید، در روی مپ یا همون نقشه انتخاب کنید. دیفیکالتی ها رو داریم. البته اینجا یه ذره بخش پیچیده تری این آخر نگم دارم. دیفیکالتی سیویلیان، ریکویرد، رگولار، وتران و الیف. هر کدوم از اینا یه بخش سختیه مثلا روش نگران دارم. میبینین که به پلیر چه بافایی میده، اون سبزا بافایی به پلیر میده و به ای آی یا همون ربات چه بافی میده. و هر کدوم از اینا باز یه سری چیزی داره، یا باف و دیبافی داره. البته که میتونید این هم در نظر بگیرید که اصولا رگولار پلی بدین بهتره، ولی اگر اورجینال پلی بدید اگه میخواین اچیومنت بگیرین اصلا روی ریکرویتور سیویلیان حساب نمیکنه و خب باید مثلا حداقل یولار بشه. برای بخش بعدی مثلا میتونیم بیشتر بهتون میگم میتونید از اینجا چک کنین که اچیومنت میگیرین با این ستینگی که گذاشتین، با این تنظیماتی که تنظیم کردین برای بازی یا نه. وقتی این تیک خورده این درست مثلا، ولی الان این ضرب در خورده با چیزای مختلفی این عوض میشه. همیشه بپایید دارین چه تغییر میده. بعدش این دوتا رو داریم. آیرون من مود باعث میشه شما نتونین هی سیف کنین بیاین بیرون خودتون مثلا هی به اصطلاح تلاش کنید راستی آزمایی کنید مثلا انتخابتون. یه ایونتیه 50-50 شما هی میزنی نمیشه، هی لود میکنی از اول دوباره میزنی نمیشه. این نمیذاره اون کارو کنی. این عملا میگه چیزی که رفتی و رفتی، نمیذاره سیو کنی. خودش یه اتو سیوی میگیره ولی اتو سیوش اینطوریه که شما نمیتونید به همون اتو سیو هم برگردین. یه سیستم کلا پیچیده ایه که شما نتونید تقلب کنید و البته کنسول چیت بازی هم نمیتونید در این حالت باز کنید و خب برای عملا کار نمیده بهتون. هیستوریک های ای آی فوکوس به این مثلا کشورها میگه که هیستوریکال پلی بدن. مثلا میگم آلمان توی واقعیت نقاش اتریشی عزیز ما کارش شروع کرد ولی میتونید اینو وردارین. بستگی داره به تصمیمات ای آی.
کلا چیزی نیست که حتمی باشه، حتما قراره قید هیستوریکال بره. ممکنه یک در ده همی هم هست که طرف باز هیستوریکال پلی بده، ولی خب این هست که منظورم از هیستوریکال تاریخیه، که طرف این کار نکنه، مثلا یهوی عوض چه کایزر بیاد یا یهوی عوض چه حزب کمونیست کارگر شکل بگیره توی آلمان. همه اینو ممکنه فوکوس سیریاشو چیز بره و اینا. حتی ایونتاش هم این تاثیر داره. اینجا نوشته فوکوس، ولی خب دیسیژنا، ایونت ها، همه اینا روش تاثیر داره. بخش بعدی که داریم وصل کاری کاستوم گیم رولز. اینجا وقتی میاد از این بالا شروع میکنه، این نیشن بافز، مثلا میگم یک کشوری رو میتونیم باف کنیم یا دیبافش کنیم. مثلا آلمان الان نگاه کنیم، من الان چیز کردم چه بافایی بهش میده، همه سبزا هر کدومشون یه باف خیلی قویه، تک تک اینا رو وقت با یه فوکوس هم نمیتونه به دست بیاری. دیویژنتریشن مثلا منفی 15، این خب خیلیه و خب اون کشور خیلی قوی میشه و باف میگیره. برای همه کشورهای میجر هم هست، میجرهای اول گیم. و خب فرانسه، انگلیس، یو اس ای، آمریکا، ژاپن و بعد چین البته یه چیزی هست، چین چون 2 تا چین داریم به جفتشون باف میدم. ممکن میگید چی یعنی 2 تا چین داریم. نگاه کنید شما اینجا ببینید یه چین کای شکی همون ریپابلیکا رو داریم که الان تو تایوان تو واقعیتن، و خب یه چین کمونیست تو واقعیت قدرت رو گرفته دستش. مثلا یه پلیر شاید بخواد این چین و تایوان رو قبول داشته باشه، میاد میشینه با این پلیر میده و کمونیست‌ها رو دوست نداره. خب هم وقتی از اونجا استیج می‌کنی همین باف میشه همین. و آره ژاپن هم وقتی باف میگیم بهش، همونطوری که میبینین به فقط به ژاپن باف میده. اون بالای بافا که نوشته، این بالای این سبزا نوشته که به ژاپن و منچوکو، این خب خلاصه این نظره با لهجه فارسی نمیتونه درست تلفظش کرد، به این دوتا هم باف میده. و خب بخش بعدیش قوانین فورن پالیسی، هم قوانین خارجه داره، قوانین دیپلماسیه که هر کدوم از اینا من بهتون توی ویدیوی توضیح دیپلماسی یاد میدم چی به چیه. منتها اینطوری مثلا بخوام بدونم یه مثال ساده، شما نمیتونین به هر کی وقت اینو مثلا بذاری اینجا فقط با فوکوس سیری هات میتونی به یکی حمله کنی، ولی وقتی میذاری آلویز فری یعنی اصلا مهم نیست چه کشوری باشه، اون چه کشوریه، همیشه یه راست کلیک میزنین روش، جاستیفای میزنین، باش میری توی جنگ. و خب مثلا اینا میگه که اگه ورد تنشن تنش جهانی به 100% رسید، مثلا تو وسط جنگ دوم بودیم آزاده، اگه به 25% رسید آزاده. لیمیت هم که خود گیمه. اینا رو هم دقت کنین، میبینید سمت راستشون این ضرب در روی جا کاپیه، این یعنی که اچیومنت نمیتونی باش بگیری. و خب بخش بعدی هم که بخوام بهتون بخونن یه دیپلماسی هم میتونید همه چیزشو ببینید که به اصطلاح قفلش کنی، نذاری نه خودت نه هیچ چیز انجامش بده اینا. البته اینا که دارم بهتون میگم همه برای مولتی پلیگر هم هست، یعنی صدق میکنن. این کاپسو بوستینگ پارتی هم من الان فول دی ال سی دارم ویدیو رو گرفتم کلا، و خب نمیدونم اینا توی چیز چطوریه، توی نو دی ال سی اصلا همچین بخشی هست یا نیست. مطمئنم اضافه تر از این نیست، ولی خب ممکنه این بخش نباشه. حالا من برای فول دی ال سی توضیح میدم. این اولی پایینی رو بهتون توضیح میدم که میدونید یه حزب مثلا میگم با آلمان بشینی توی شوروی کمونیستی حزب نازیسم بوست کنی، حزب فاشیست بوست کنی. خب اصولا شورویه شاید ککش نگزه، ولی خب شورویه چون، ولی همین مثلا یه کشور در پیشتری مثلا میگم عمان اگه بوست میگردی ممکنه مثلا درصد حزب فاشیست عمان زیاد شه، بعد این مدت این بالاییه، میرسیم به این بالاییه. این الان بهتون گفتم حزب رو زیاد میکنه. اگه اون حزب قدرتمند بشه با این کوپس، این انگار جنگ داخلی شکل میدین داخل کشورش و مثلا حکومتش چیز میشه، حکومتش فاشیست میشه ببخشید. و یه چیزی که هست، بستگی به کاری که خودش هم میکنه ممکن اصلا کار به کوپس نرسه. اگه حزب فاشیستش قدرتمند بشه و ای آیش خودش هم مثلا میخواست راه فاشیستی رو بره، مثلا دیدی کوپس نخواست، روی خودش فاشیست شد. بخش بعدی گیم پلی رول پرادراپس میشه همون چتر باز انداختن. حالا خیلی فارسی گفتم، چتر بازار رو مجاز میکنه. مثلا میتونید یکی از راهی که مثلا با آلمان انگلیسی بزنین که برداری با این پاراتروپ ها پارادراپ کنی بجای مثلا لندن و اینا رو بگیری، اصلا نیازی هم نیست از دریا رد چی، چون انگلیس نیرو دریایی قوی داره. بعدیش هم اینه که ماکسیموم فورت لول، حالا فورت یه ذره زوده بخوام، حالا ممکنه بلدم باشین توضیح بدم، ولی اگه اینو بزنین روی مکس باعث میشه که بتونیم فورت های بیشتر توی یه استیت بسازید. حالا همه اینا رو بعدم بهتون میگم چیه.
بسیار شدید. این هم که میشه زمین سوخته. مثلا با شوروی میخوای جلو آلمان رو بگیری، میای پشت این رودخونه این وسطش، مثلا اینجا میای این نوار اینجا و همه اینجا رو چیز میکنی که به اصطلاح تجهیزات و همون سوپلای و لاجستیک نرسه به نیروهای آلمانی. و خب وقتی زمین سوخته بشه سوپلای هاب ها و ریل ها خراب میشن. البته خب بازم توی بخش ساخت و سازی اینو بهتون توضیح میدم، ولی خب گفتم الان بدونید چیه، میتونین هم آزادش کنین، میتونین هم ببندینش که حالا آزاد باشه منطقی تره. اصولا خود ای آی همچین کار نمیکنه، معمولا پلیر رو همچین کار میکنه. من ندیدم تا حالا تو عمرم مثلا 6 سال دارم هارس آف پلی میدم یه ای آی همچین کاری کنه، حداقل دستی، مثلا شاید با فوکوس رینه زده. این AI بیهیویر رفتار AI بهتون نشون میده. مثلا ممکنه شما اینو بزنی ولی بیا اینجا اینو بزنی، همه هیستوریکال پلی میدن، ولی آلمان یه راهی از ریوایو دی اسپارتاکوس دارم، این یکی راهی کمونیستیه که مثلا این راه کمونیستش میره، ولی خب بازم چون اینطوریه نمیذاره اچیومنت بگیریم. که البته فاشیستش هم میتونیم بزنیم که دیگه مثلا اینو ورداری ولی این فاشیست باشه. یعنی چی ممکنه بگیم؟ یعنی که همه نان هیستوریکال پلی بدن، همه که مثلا خودشون میدونن، خودشون کسی مهم نیست چیکار کنن، ولی آلمان استثنا راه فاشیست یا همون چیزشو بره که هر کدوم از اینا رو میتونید روش نگه داریم ببینید چی میشه. مثلا کایزر رو برگردونه فلان کنه. این فقط برای آلمان نیست، برای همه کشورهایی که راه چیز دارن میتونن با فوکوس کاری کنن این آپشن رو ما داریم. حتی ایران رو میتونید شما امپریال کنی، میتونی دموکراتش کنی، میتونی توده بیاری روی کار، میتونی سومکا رو بیاری روی کار، پانیرادینیست رو بیاری، همه اینا رو داره. اصلا پانیرادینیست و سومکا رو این گیم یکی مونه، فیلیپین استرالیا همشون. گیم ستاپ که مثلا من بخوام بهتون یه توضیح کلی بدم، مثلا میتونین یه کاری کنین آلمان کلا تجزیه شه، یا میتونین کپک یکی از استیت های کانادا اینجا رو مثلا جدا کنید. همه اینا تنظیماتی که داره، بخوام دونه دونه بهتون نشون بدم ذره عجیبه، حالا میتونید خودتون به عنوان سرگرمی بیاید نگاه کنید. و خب مثلا میتونید کل آمریکا رو، کل قاره آمریکا رو بالا و پایینش رو از استعمار راحت کنید، یا آسیا همه اینا رو داره. مثلا دیفالتش میشه همین که الان میبینید، ولی آسیا دکولونایز باعث میشه دکولونایز باعث میشه که کل استیت ها برگردن مثلا به کور خودشون. مثلا میگم هنگ کنگ میره برای چین، کل هند دیگه بریتیش راجنس، اندیان و پاکستان جدا میشن و همه ایناست. و خب بعدیش هم که شو آفست برانچ فوکوسیری که مثلا فوکوسیری رو بهتون نشون بده، خاصی نیست، یو آی بازی اصلا کار خاصی نمی‌کنه به نظرم، بیشتر اصلا این نام نگاه کنین اصلا به اچیومنت کاری ندارن. بعدیش هم که پیس اسکوره که میتونین پاپت کنین یا نکنین، اینا رو ببندین. و آره دیگه همین بود ویدیو منو. حالا اگه چیزی داشتید اما بپرسید براتون ویدیوشو میگیرم. بدرود.